خب برای مثال بعدی میخوایم محیط مثلث رو محاسبه کنیم، یعنی 3 تا مقدار به عنوان 3 ضلع مثلث رو از کاربر بگیریم و محیطش رو حساب بکنیم. خب مشخصه دیگه. حالا 2 تا راه داره، اینه که 3 تا متغیر x و حالا x و y و z تعریف کنیم و بعد هر 3 تا رو با هم جمع کنیم، یا اینکه ضمن اینکه یه مقدار رو میگیریم همون موقع جمعش رو هم بکنیم. حالا ما هر 2 تا روش رو سعی کنیم اینجا انجام بدیم که این تفاوت ها رو ببینیم. یعنی مثلا x و 3 تا متغیر، مثلا x و y و z رو دیکلر میکنیم، یه پیام میدیم به کاربر که لطفاً سه مقدار را وارد کنید. 3 تا مقدار رو وارد کنید. حالا میتونید این 3 تا رو با هم جمع بکنید و نمایش بدید. مثلا یه S داشته باشید و این S حاصل X و Y و Z باشه و بعد Z رو نمایش بدید یا مستقیما Z رو نشون بدید. خب S رو هم به معنای surrounding یعنی محیط مثلث تعریفش کنم. X و Y و Z رو X و Y و Z رو دریافت میکنیم از کاربر و حالا اشتباهاً قبلش بایستی این پیام رو میدادم، لطفاً 3 مقدار رو وارد کنید. خب این رو هم حذفش کنیم. خیلی خوب. X و Y Z رو میگیریم، مجموعش رو حساب میکنیم و نمایش میدیم. ببینیم چه اتفاقی میفته. مثلا 2 و 2. خب محیط رو میده 6. حالا این یه روش بود. روشی دیگه ببینید الان مشکل چیه. این همه متغیر ما تعریف کردیم، شاید بتونیم به این شکل که الان انجام میدیم، این هم یه روش بهتر شاید باشه. خب اول x رو دیکلرش میکنیم، پیام میدیم که 3 تا مقدار رو یه مقدار رو وارد بکنه. خب یک مقدار رو وارد بکنه، این مقدار x رو میگیریم و همینجا میذاریمش، x رو در واقع آپدیتش میکنیم. اینجا باز اینپوت میکنید x جدید رو و باز آپدیت میکنید، s رو x به اضافه s میکنید و نهایتا برای آخرین ضلع هم xش رو میگیرید و s نهایی رو آپدیت میکنید. حالا x به اضافه s به اضافه x فرقی نمیکنه. خب و اینجا s رو نشون میدیم. s رو هم اول باید 0 کرده باشیم، حالا خیلی مهم اینجا نیست. یه مقدار اولیه بهش میدیم. اینجا s رو ما حتما بایستی 0 کنیم. خب الان نبایستی ایرادی دیگه داشته باشه. 2 و 2. خب پس به این شکل هم میتونیم برنامه رو بنویسیم. روش‌های متفاوتی برای حل هر مسئله همیشه وجود داره. خیلی خوب. حالا مثال بعدی که میتونیم تو این حوزه داشته باشیم اینه که
یه خورده کاربردی تر باشه، مثلا نمره های 4 تا درس از یه دانشجو رو دریافت بکنه و معدل ایشون رو حساب بکنه، بگه بر اساس این 4 تا درس معدلشون چقدره و بعد حساب کنه که آیا چقدر کسر نمره داره برای اینکه نمرش برسه به معدل 20، ضمن اینکه کسر نمره بر هر درس رو هم محاسبه کنه، یعنی هم کسر معدلش رو تا 20 حساب بکنه و هم کسر هر درس تا نمره 20 رو حساب بکنه. خب اینجا مشخصه دیگه، ما میخوایم 4 تا درس رو دریافت بکنیم نمرش رو. حالا مثل مثال قبل دیگه، یا میتونیم 4 تا وریبل براش تعریف بکنیم، یا این که با یک مقدار، با یه متغیر همه عملیات رو انجام بدیم. حالا اون حالت ساده ترش رو که واضح تره با هم انجام بدیم، بعد اگر لازم بود اون روش دوم رو هم شما خودتون انجام بدید یا با هم انجام بدیم. خب پس هر نمره رو من اسمش رو میذارم G، مثلا G1 داریم یعنی گرید، نمره دوم داریم G2 داریم و G3 داریم و G4 داریم. 4 تا نمره گفته دریافت کنیم، پس اینا رو واسه دریافت هم بکنیم از ورودی. درسته؟ میشه G1 رو دریافت میکنیم، بخش نمره رو دریافت میکنیم تو G1، بعدی رو میذاریم تو G2، بعدی رو میذاریم تو G3 و G4. خب حالا اینجا میتونستیم اصولاً همیشه داشته باشیم این پیام ها رو، لطفاً 4 عدد را وارد کنید. خب میتونستیم، درستش این بود که ما اینا رو از نوع فلوت تعریف میکردیم، ریل تعریف میکردیم، آره مهم نیست، فرقی نمیکنه، ولی اصولاً بایستی از نوع اعشار تعریف کردیم. خب پس این 4 تا مقدار رو هم که گرفتیم، میخوایم چیکار کنیم؟ اولا معدلش رو حساب کنیم. معدلش رو حساب بکنیم، میگیم معدل ایشون که اسم اون متغیره رو میذاریم AVG به معنای اختصار average، چی میشه؟ میشه G1 به اضافه G2 به اضافه G3 به اضافه G4 تقسیم بر چند؟ تقسیم بر 4. 4 تا عدد داریم دیگه. خب میشه معدلش. کسر معدلش چقدره؟ کسر معدل مثلا می نویسیم، اسمشو میذاریم short AVG، یعنی کسر معدل short AVG. کسر معدلش میگیم 20 منهای چیکار کنه؟ منهای اون AVG که به دست آوردیم. اینم کسر معدله دیگه. چی از ما خواسته سوال؟ کسر معدل هر کدوم از نمرات رو هم تا 20 حساب کنه. یعنی مثلا حالا باز اسمشو میذاریم شورت یعنی کسری داشتن. شورت G1، حالا این توی برنامه‌نویسی نمیتونیم، باید حتما آندرلاین بذاریم چون این به حساب منها میاد، ولی حالا اینجا تست کنیم میشه یا نه. شورت G1 میشه 20 منهای G1. بله ایراد میگیره دیگه، متاسفانه آندرلاین هم نمیگیره، یا اینکه من نمیبینم. خب آندرلاین هم نمیگیره. خیلی خب، حالا پس مهم نیست دیگه، ما شورت G1 رو به همین شکل می‌نویسیم. خب این کار رو برای بقیه هم انجام میدیم. شورت G2 میشه 20 منهای G2. شورت G3 میشه 20 منهای G3 و آخرین مورد هم میگیم شورت G4
شورت جی 4 میشه جی لیست منهای جی 4. حالا اینا رو که به دست آوردیم نمایش میدیم. اولا معدلش رو نمایش میدیم، بعد کسر معدلش تا 20 رو نشون میدیم، شورت AVG، و بعد کسر نمرات تا 20 برای هر درس رو که محاسبه کردیم. گفتیم شورت G1، شورت G2، شورت G2، شورت G3 و شورت G4. خب ببینید برنامه خیلی طولانی شد، درسته؟ ببینید چقدر از اون بالا تا پایین باکس های متعدد رو استفاده کردیم. حالا اصلا ببینیم که حالا معادل کدش هم به همین شکل طولانی شده. ببینید چقدر متغیر تعریف شده، G1، G2، G3، G4. خب الان مسلمه دیگه، خیلی متغیرات تعریف نکردیم. مثلا این تعریف نشده، شورت AVG، شورت G1 تا شورت G4 اینا رو باید تعریف کنیم. یعنی هنوز اینجا اینا رو باید اضافه کنیم. چی رو؟ مثلا شورت AVG رو که داریم استفاده میکنیم ازش، مثلا شورت G1 رو یا شورت G2 رو. حالا بهتر بود که همه رو من G ها رو اینجا بزرگ بنویسم که بهتر متمایز بشه. شورت G3 رو گرید 3 و این هم کسری مربوط به گرید 4. ظاهرا این رو اشتباه نوشتم، باکس رو اشتباه انتخاب کردیم، میشه شورت G4. اینا رو هم فکر میکنم تصحیح کنم که بهتر متمایز بشه با G بزرگ. خب الان پس فکر میکنم همه آنچه که استفاده شده تعریف کردیم، غیر از این که خب اینا رو هم باید الان تغییر بدم. یه خورده کارمون طول کشید این تصحیح، به خاطر این تصحیح، ولی خب ایراد نداره. همیشه پیش میاد توی برنامه نویسی که جایی رو شما تغییرات اعمال کنید. البته توی زبان کد نویسیاتون، تو محیط کد نویسی خیلی راحت میتونید سرچ ریپلیس کنید و همه رو یه جا تغییر بدید، ولی خب اینجا این امکان ظاهرا وجود نداره. خب حالا راه ازش بگیریم ببینیم چه اتفاقی میفته. الان ببینید این قسمت تعریف یا اعلان متغیرها چه لیست بلندی شد و از این ور اینا هم لیست بلند بالا شد. ببینیم اجراش کنیم. میگه AVG رو هم اینجا تعریف نکردی. خب ایراد نداره، تعریفش میکنیم. ببینید وقتی که تعداد متغیرها زیاد میشه و متغیرهای زیادی رو استفاده میکنیم، این مشکلات هم پیدا میشه که ما ممکنه بعضی از اینها رو یادمون بره تعریف بکنیم و دچار این ارورها بشیم. خب به دیکلریشن AVG. خب حالا ببینیم آیا ایراد دیگه داره برنامه یا نه.
میگه 4 تا عدد وارد کنید. مثلا من 2 خب دانشجو خیلی درسونیه، فرض کنید همه نمراتش رو 2 گرفته، 4 تاش رو. خب ببینید میشه معدلش 2 شده، کسری نمره معدلش 18 نمره، هر کدوم از درساش هم 18 نمره کسری داره تا 20 تا نمره 20. خب این الان برنامه جواب میده، ولی که مشکلش اینه که خیلی تعدد دیکلریشن ها و اعلان ها داریم. یک، دوم این که شاید بتونیم اینا رو تقلیل بدیم و تعداد کمتری از این انتصاب ها و پردازش های وسط کار رو داشته باشیم. من پیشنهاد میکنم الان شما همین برنامه رو که هزینه پردازشی بالایی رو هم که داره این رو تقلیل بدید، به صرفه ترش بکنید و ببینید میتونید این رو به گونه دیگر بنویسید که حالا در مثال قبلی هم ما با هم دیگه تمرین داشتیم.